به نام خالق هستی. هنر ظریف بیخیالی، فصل 8، پارت 2. مرزهای ضعیف چه شکلی هستند؟ بگذار چند تا مثال برات بزنم. اجازه نداری بدون من با دوستات بری بیرون. تو که میدونی من چقدر حسودی میکنم. باید خونه پیش من بمونی. همکارهای من خیلی احمقن. همیشه کاری میکنن که دیر به جلسه هام برسم، چون همش باید بهشون بگم فلان کار رو چجوری باید انجام بدن. باورم نمیشه اینجوری من رو پیش خواهرم احمق جلوه دادی. دیگه هیچ وقت جلوی اون باهام مخالفت نکن. خیلی این موقعیت شغلی توی بوستون رو دوست دارم، ولی میدونم مامانم هیچ وقت من رو نمیبخشه اگه ازش دور بشم. من خوشم میاد دوست دخترت باشم، ولی میشه به دوستم سیدنی چیزی نگی؟ آخه خیلی ناراحت میشه و اعتماد به نفسش رو از دست میده اگر من دوست پسر داشته باشم و اون نداشته باشه. در هر کدوم از این سناریوها شخصی داره مسئولیت مشکلات عاطفی رو میپذیره که مال خودش نیست، یا از یکی دیگه میخواد که مسئولیت مشکلات یا عواطفش رو بر عهده بگیره. به طور کلی آدمهای خود محکم‌بین در روابطشون توی یکی از این دوتا دام میافتن، یا انتظار دارن که بقیه مسئولیت مشکلات ایشون رو بر عهده بگیرن. من یا آخر هفته آروم توی خونه میخواستم، باید این رو میدونستی و برنامه هات رو کنسل میکردی. یا اینکه زیادی مسئولیت مشکلات بقیه رو بر عهده میگیرن. دوباره کارش رو از دست داد، ولی فکر کنم تقصیر منه، چون اونقدر که باید پشتیبانش نبودم. فردا میرم که بهش کمک کنم رزومش رو بازنویسی کنه. آدم‌های خود محکم بین از این استراتژی ها در روابطشون استفاده میکنن، همونطوری که برای هر چیز دیگه میرن سراغ این استراتژی تا از زیر بار مسئولیت مشکلاتشون شونه خالی کنن. در نتیجه رابطهشون شکننده و تقلبیه، محصول تفره رفتن از دردهای درونیه و نه محصول ستایش و احترام واقعی نسبت به محبوب. این قضیه نه تنها برای روابط عاشقانه، بلکه در روابط خانگی و رفاقت ها هم صدق میکنه. یک مادر سلطه‌جو ممکنه مسئولیت همه مشکلات زندگی بچه هاش رو بر عهده بگیره و این مادر بچه های خود محکم بینی رو بار میاره که همیشه در زندگی انتظار دارن یکی دیگه از راه برسه و مسئولیت مشکلاتشون رو بر عهده بگیره. الان که میبینم داری به این کتاب گوش میدی، شاید به این نقطه رسیدی که باید به این کتاب گوش میدادی. پس کانال من رو اگه سابسکرایب نداری سابسکرایب کن و با دوستان خودت به اشتراک بذار. توی قسمت کامنت ها به هم بگو که چه کتابی میخواد خونده بشه. در ضمن همه کتاب های من زیرنویس تمام زبان ها رو داره و میتونی برای دوستات که غیر از زبان فارسی حرف میزنن برای اونها هم بفرستی. و چیز دیگه این که کتاب بعدی من انسان در جستجوی معنا که حتما توصیه میکنم اون رو گوش کنی، چون واقعا از تو یه آدم دیگه میسازه. به همین دلیله که مشکلاتی که در زندگی عاشقانه و روابطمون داریم به طرز ترسناکی به مشکلات بین والدینمون شبیه هستند. وقتی مرزهای نامشخص و مه گرفته‌ای برای مسئولیت عواطف و کارهات مشخص کردی و حوزه‌هایی رو شکل دادی که توش مشخص نیست کی مسئول چیه، چی تقصیر کیه، چرا داری فلان کار رو انجام میدی، هیچ وقت نمیتونی ارزش‌های قرص و محکمی برای خودت بسازی.
تنها ارزشت این میشه که پارتنرت رو خوشحال کنی، یا تنها ارزشت این میشه که پارتنرت رو خوشحال کنه. و البته این قضیه خودش مشکلات بیشتری به بار میاره و روابطی که اینجور مه گرفته و تار هستند معمولاً مثل هیندربرگ سقوط میکنن با کلی داستان و آتشبازی و سر و صدا. آدم ها نمیتونن مشکلات شما رو حل کنن و نباید هم تلاشی براش بکنن، چون این براتون خوشحالی واقعی به بار نمیاره. شما هم نمیتونید مشکلات یکی دیگه رو براش حل کنید، چون این هم اونها رو خوشحال نمیکنه. یکی از نشونه های روابط ناسالم اینه که دو تا آدم سعی میکنن مشکلات همدیگه رو حل کنن که به خودشون حس خوبی دست بده. از طرفی در یک رابطه سالم دو طرفه مشکلات خودشون رو حل میکنن برای اینکه در مورد همدیگه حس خوبی بهشون دست بده. مرزبندی مناسب و درست و حسابی به این معنی نیست که تو نمیتونی به همدمت کمک کنی یا ازش حمایت کنی، یا اینکه اجازه ندی اون بهت کمک کنه یا ازت حمایت کنه. جفتتون باید از همدیگه حمایت کنید، ولی فقط به این دلیل که انتخاب کردین حمایت کنید یا حمایت بشید، نه به این دلیل که حس میکنی مجبور شدی یا حق توه یا سهم توه یا زن توه. آدم‌های خود محکم بین که تقصیر کارها و احساساتشون رو میذارن گردن دیگری این کار رو میکنن، چون باور دارن اگر همیشه خودشون رو به عنوان قربانی جا بزنن در نهایت یکی از راه میرسه که اونها رو نجات بده و مهری که همیشه طلب میکردن رو دریافت میکنن. آدم هایی که تقصیر کارها و احساسات دیگری رو بر عهده میگیرن این کار رو میکنن چون باور دارن که اگر پارتنرشون رو درست کنن و نجاتش بدن مهری که همیشه میخواستن رو دریافت میکنن. اینها یین و یانگ هر رابطه ناسالمی هستند. قربانی و ناجی، آدمی که آتش رو روشن میکنه چون این کار حس مهم بودن بهش میده و آدمی که آتش رو خاموش میکنه چون این کار بهش حس مهم بودن میده. این دو مدل آدم خیلی جذب هم دیگه میشن و در نهایت به هم میرسن. آسیب شناسی این آدم ها خیلی با هم مچه. معمولاً زیر سایه پدر و مادرهایی بزرگ شدن که یکی از این ویژگی ها رو از خودشون نشون دادن. در نتیجه برداشت این آدم ها از رابطه شاد اونه که بر اساس خود محکم بینی و مرزهای ضعیف بنا شده باشه. متاسفانه جفتشون نمیتونن نیازهای واقعی همدیگر رو ارضا کنن. در واقع این الگوی بیمار تقصیر رو بر گردن دیگری انداختن و تقصیر رو بر عهده گرفتن، باعث وخیم‌تر شدن خود محکم بینی و همچنین تنزل عزت نفس میشه. ویژگی هایی که در درجه اول اجازه نمیدادن نیازهای عاطفی این آدم ها ارضا بشه، قربانی مشکلات بیشتر و بیشتری ایجاد میکنه که نیاز به حل شدن دارن. نه به این خاطر که واقعا مشکلات بیشتری وجود دارن، به این خاطر که با این کار توجه و مهری که میخواد رو دریافت میکنه. ناجی مشکلات رو حل میکنه و حل میکنه، نه به این خاطر که واقعا به مشکلات اهمیت میده، به این خاطر که باور داره باید مشکلات بقیه رو حل کنه تا شایسته مهر و توجه دیگران باشه. در هر دوی این موارد نیتها خودخواهانه و مشروط و در نتیجه خود تخریب هستند و عشق واقعی خیلی به ندرت تجربه میشه. فرد قربانی اگر واقعا پارتنرش رو دوست داشته باشه بهش میگه ببین این مشکل منه، مجبور نیستی برای من حلش کنی، فقط باش و من رو در این مسیر حمایت کن. این یک ابراز عشق واقعیه.
این یک مسئولیت مشکلات خودت رو بر عهده بگیری و مسئولیتت رو نندازی گردن پارتنرت. اگر ناجی واقعا میخواست قربانی رو نجات بده، بهش میگفت ببین تو داری تقصیر مشکلات خودت رو میندازی گردن بقیه، خودت حلش کن و به طرز بیمارگونه‌ای این نمود عشق واقعی یک جور کمک به اون یکی برای حل مشکلات خودش. در عوض هم قربانی و هم ناجی از همدیگه استفاده میکنن که به سرخوشی‌های عاطفی برسن، مثل اعتیادیه که در همدیگه مصرفش میکنن و نکته مسخرش اینجاست که وقتی آدم سالمی رو بهشون معرفی میکنی که باهاش وارد رابطه بشن، میگن که طرف حوصله سربره یا شیمیمون به هم نمیخوره. اونها بی خیال اون آدم سالم میشن، چون مرزهای درست حسابی این آدم به اندازه کافی برای ایشون هیجان انگیز نیست که باعث تحریک سرخوشی‌های مدام در شخص خود محکم بین بشه. برای قربانی ها سخت‌ترین چیز در دنیا اینه که خودشون رو مسئول مشکلاتشون بدونن. همه زندگیشون بر این باور بودن که دیگران مسئول سرنوشت ایشون هستن. برداشتن اولین گام ها برای قبول مسئولیت خودشون اغلب از ترسناکترین هاست. برای ناجی ها سخت‌ترین چیز در دنیا اینه که دست از قبول مسئولیت مشکلات دیگران بردارن. همه عمرشون حس ارزشمند بودن و محبوب بودن رو زمانی دریافت کردن که در حال نجات یکی دیگه بودن. در نتیجه بیخیال این نیاز شدن خیلی براشون ترسناکه. اگر برای کسی که دوستش داری فداکاری میکنی، باید دلیلش این باشه که خودت میخوای، نه به خاطر اجبار یا ترس از عواقب انجام ندادنش. اگر پارتنرت میخواد برات فداکاری کنه، باید دلیلش این باشه که اون واقعا میخواد اون کار رو بکنه، نه به خاطر اینکه شما این فداکاری رو از طریق خشم یا احساس گناه دستکاری کرده باشید. کارهای ناشی از عشق تنها زمانی معتبر هستند که بدون قید و شرط یا انتظارات انجام بشن. شاید برای بعضی ها سخت باشه تشخیص بدن که آیا کاری رو از روی اجبار انجام میدن یا داوطلبانه. برای تست کردنش این راهکار رو بهت پیشنهاد میدم. از خودت بپرس اگر به درخواستش نبگم رابطمون چه تغییری میکنه، و همینطور بپرس اگر پارتنرم کاری که من ازش میخوام رو نکنه رابطمون چه تغییری میکنه. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخوای خونده بشه و این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذار که در راستای رشد شخصیت اونها خیلی میتونه بهشون کمک کنه. اگر جواب این باشه که نه، گفتن شما کلی داستان میشه و چینی های شکسته زیادی رو کف آشپزخونه به جا میذاره، این یک نشونه بد برای رابطتونه. نشون میده که رابطتون مشروطه بر اساس منفعت‌های سطحی که از هم دریافت میکنید بنا شده، نه پذیرش بی قید و شرط همدیگه و مشکلات همدیگه. آدم‌هایی که مرزهای درست حسابی دارند از جر و بحث‌ها، کج‌خلقی‌ها یا آسیب دیدن‌ها نمی‌ترسند. آدم‌هایی که مرزهای شلوول و تاری دارند از این چیزها می‌ترسند و همواره رفتارهای خودشون رو طوری تغییر میدن که به ساز بالا و پایین‌های عاطفی رابطشون برقصن. در ضمن بهت بگم که کانال من به هر زبونی که میخوای میتونه زیرنویس بشه، اینو فراموش نکن. آدم‌هایی که مرزهای محکمی دارند درک میکنن که غیر منطقیه اگر انتظار داشته باشی دو طرف با هم 100% سازگار باشن و همه نیازهای همدیگه رو ارضا کنن.
آدم‌هایی که مرزهای درست و حسابی دارند درک می‌کنند که ممکنه گاهی به احساسات همدیگه صدمه بزنن، ولی در نهایت نمیتونن تعیین کنن که بقیه چه احساسی داشته باشن. آدم‌هایی که مرزهای درست و حسابی دارند درک می‌کنن که رابطه سالم این نیست که عواطف همدیگر رو کنترل کنید، بلکه اینه که دو طرف همدیگر رو در مسیر رشد شخصی و حل مشکلات خودشون پشتیبانی کنن. رابطه سالم این نیست که به هر چیزی که پارتنرت بهش اهمیت میده اهمیت بدی. اینه که به پارتنرت اهمیت بدی، صرف نظر از اینکه اون به چی اهمیت میده. عشق بی قید و شرط اینه عزیزم. چجوری اعتماد بسازیم؟ همسر من از اون دسته آدم‌هاییه که وقت زیادی رو جلوی آینه سپری میکنه. عاشق اینه که خوشتیپ و خوشگل باشه. من هم طبیعتاً عاشق اینم که اون خوشتیپ و خوشگل باشه. شبها قبل از اینکه بزنیم بیرون، بعد از 1 ساعت آرایش، شینیون، انتخاب لباس یا هر کاری که خانم‌ها پشت میز توالت انجام میدن، از اتاق میاد بیرون و از من میپرسه که خوب شدم؟ معمولاً خیلی جذاب میشه، ولی گهگاهی هم خوب نمیشه. شاید میخواسته مدل جدیدی به موهاش بده یا تصمیم گرفته چکمه هایی بپوشه که یک فشن دیزاینر جلف میلانی فکر کرده خیلی آوانگارده. حالا دلیلش هرچی بوده جواب نداده، ولی این رو بهش میگم. معمولاً خیلی میره رو مخش، همزمان که داره برمیگرده سمت میز توالت یا کمد لباساش تا هر کاری که کرده رو از اول انجام بده و 30 دقیقه دیگه ما رو معطل کنه، چند تا فوش حسابی و آبدار به زبون میاره که چند تاییش رو هم به سمت من روونه میکنه. روال معمول اینطوریه که مردها در چنین شرایطی دروغ میگن تا همسر و دوست دخترشون رو خوشحال کنن، ولی من این کار رو نمی کنم. چرا؟ چون صداقت در رابطم از اینکه همیشه حال خوب داشته باشم برام مهمتره. آخرین آدمی که من باید خودم رو پیشش سانسور کنم زنیه که دوستش دارم و باهاش زندگی میکنم. خوشبختانه من با زنی ازدواج کردم که کنار میاد و پایه شنیدن افکار بدون سانسور منه. البته ایشون هم وقتی من پرت و پلا میگم صداش در میاد که به نظر من از ویژگی‌های مهم و دوست داشتنی همسرمه. قطعاً منیت من بعضی وقتها درد میگیره و هیچی بازی در میارم و اعتراض میکنم و زیر بار نمیرم، ولی چند ساعت بعد با خایمالی برمیگردم پیشش و اعتراف میکنم که حق با اونه. الحق که حرفهای این زن از من آدم بهتری ساخته، اگرچه اون لحظه از شنیدنشون متنفرم. وقتی بالاترین اولویت ما اینه که همیشه حال خودمون رو خوب کنیم یا همیشه حال پارتنرمون رو خوب کنیم، آخر سر هیچ کدوم حال خوبی نخواهیم داشت و رابطمون از هم میپاشه. بدون اینکه خبردار بشیم از کجا خوردیم، بدون مشاجره و دعوا اعتمادی نخواهد بود. مشاجره بهمون نشون میده چه کسی بی قید و شرط هوامون رو داره و چه کسی برای منفعت خودش با ماست. هیچ کس به یک آدم همیشه باشگو اعتماد نمیکنه. اگر پاندای سرخوردگی اینجا بود بهت میگفت که درد در روابطمون برای تثبیت اعتماد در همدیگه و ایجاد سطوح بالاتری از صمیمیت لازم و ضروریه. برای اینکه یک رابطه سالم باشه، طرفین باید طالب باشن که به هم نه بگن و نه بشنون. بدون این نفی کردن ها، بدون این پس زدن ها، گاه و بیگاه مرزها، فرمی ریزی ها و مشکلات و ارزش های یک نفر به مشکلات و ارزش های اون یکی میچربه. مشاجره نه تنها طبیعی بلکه برای حفظ یک رابطه سالم
کاملا ضروریه. اگر دو نفر که به هم نزدیکن توانایی این رو نداشته باشن که تفاوت‌هاشون رو آشکارا و کلامی به هم بگن، پس اون رابطه بر اساس دغل‌بازی و سوء تفاهم بنا شده و به مرور زمان به یک رابطه مسموم تبدیل میشه. اعتماد مهمترین عنصر سازنده هر رابطه است. دلیلش هم خیلی ساده است، چون بدون اعتماد اون رابطه هیچ معنایی نداره. یک آدم میتونه بهت بگه دوستت داره، میخواد باهات باشه، به خاطر بیخیال هر چیزی بشه، ولی اگر بهش اعتماد نداشته باشی این گزاره ها به هیچ دردت نمیخوره. تا وقتی که به بی قید و شرط بودن عشقی که به سمتت روانه میشه اعتماد نکنی، نمیتونی با پوست و استخون حس کنی بهت عشق داده شده. چیزی که در مورد خیانت خیلی مخربه همینه. قضیه سکس نیست، قضیه اعتمادیه که در نتیجه اون سکس خدشه‌دار شده. بدون اعتماد چرخه های رابطه نمیچرخه. پس یا باید اعتماد رو از نو بسازی یا اینکه از هم خداحافظی کنی. ایمیل های زیادی میگیریم از طرف کسانی که در رابطه بهشون خیانت شده ولی میخوان با پارتنرشون بمونن و با سرگردونی خاصی به این فکر میکنن که چجوری میتونن دوباره بهش اعتماد کنن. اونها میگن که بدون اعتماد رابطهشون شده مثل یک بار اضافی، مثل تعهدی که همیشه باید حواست بهش باشه و بهش شک کنی و این دیگه لذتی نداره. مشکل اینجاست که بیشتر آدم‌هایی که در حال زیرابی مچشون گرفته میشه معذرت خواهی میکنن و با چرب زبونی عبارتهایی مثل دیگه همچین اتفاقی نمیفته رو به زبون میارن و تمام انگار که آلت مبارک خیلی تصادفی وارد سوراخ‌های متعددی میشه. خیلی از کسانی که بهشون خیانت میشه ساده لوحانه این حرفها رو باور میکنن و ارزش‌های پارتنرشون رو زیر سوال نمیبرن. از خودشون نمیپرسن که آیا این ارزش‌ها از پارتنرشون آدم خوبی میسازه یا چی. اونقدر درگیر چنگ زدن به رابطهشون شدن که نمیتونن تشخیص بدن که بابا این رابطه کوفتی تبدیل به یک سیاه چالی شده که همه عزت نفسشون رو بلعیده. اگر کسی خیانت کنه دلیلش اینه که چیزی جز رابطه اهمیت بیشتری براش داره. شاید اون قدرت و تسلط روی دیگران باشه، شاید گرفتن تایید از طریق سکس باشه، شاید تسلیم شدن در مقابل تکانه ها و امیال آنیشون باشه. هرچی که باشه پرواضحه که ارزش های فرد خیانتکار یه جوری نیست که از رابطه سالم پشتیبانی کنه و اگر خیانتکار به این قضیه اقراق نکنه یا باهاش به سازش برسه، اگر جمله از مد افتاده این نمیدونم یا با خودم چه فکری کرده بودم، خیلی حول شده بودم و مست بودم و اونم اونجا لوندی میکرد و غیره رو به عنوان جواب بلغور کنه، یعنی خودشناسی لازم برای حل مشکلات رابطه رو نداره. چیزی که باید اتفاق بیفته اینه که فرد خیانتکار باید لایه‌های پیاز خودشناسیش رو دونه دونه واداره و بفهمه که چه ارزش‌های تخمی باعث شده شیشه اعتماد رابطه رو بشکنه و اینکه آیا هنوز ارزشی برای اون رابطه قائل هست یا نه. اونها باید توانایی این رو داشته باشن که بگن میدونی چیه؟ من خودخواهم، بیشتر از رابطه به خودم اهمیت میدم. اگر بخوام صادق باشم هیچ احترامی برای رابطه قائل نیستم. اگر فرد خیانتکار نتونه ارزش‌های تخمیش رو ابراز کنه و نتونه ثابت کنه که اونها رو با ارزش‌های بهتری جایگزین کرده، دلیلی وجود نداره که به این آدم اعتماد کرد و اگر نشه بهشون
اعتماد کرد اون رابطه قرار نیست بهتر بشه یا تغییری بکنه. راهکار دیگه برای بازسازی اعتماد شکسته شده که کاربردی تر هم هست اینه که کارهای فرد خیانتکار رو ثبت و ضبط کنی. اگر کسی اعتماد شما رو از دست بده کلمه های قشنگی به زبون میاره، ولی بعدش باید شاهد فرصتی از رفتارهای اصلاح شده و بهتر شده باشی. اون موقع میتونی دوباره اعتماد کنی به اینکه ارزش‌های فرد خیانتکار با رابطه همسو شده و اون آدم عوض میشه. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، سابسکرایب کن اگه نکردی و در قسمت کامنت ها برای من بنویس چه کتابی میخواد خونده بشه و نظرات قشنگت رو، انتقاداتت رو برای من بنویس برای بهتر شدن این کانال. و در آخر هم بهت بگم که به هر زبونی که میخوای زیرنویس میتونه باشه. متاسفانه ایجاد یک سابقه خوب برای اعتماد سازی زمان زیادی میبره. قطعاً بیشتر از زمانی که صرف شکستن اعتماد شده و در طی اون دوره اعتماد سازی احتمالاً چیزهای زیادی انمال و گوهی خواهد بود. پس دو طرف رابطه باید از چالش سختی که انتخاب کردن آگاه باشند. من از مثال خیانت در رابطه عاشقانه استفاده کردم، ولی میشه این فرایند رو به هر نوع نشأت اعتماد در هر نوع رابطه‌ای تعمیم داد. وقتی اعتماد شکسته میشه تنها در صورتی میشه بازسازیش کرد که این دو گام اتفاق بیفته. 1. اعتماد شکن به ارزش‌هایی که واقعاً باعث ایجاد ترک در اعتماد شدن اغراق کنه و ازشون تفره نره. 2. فرد اعتماد شکن به مرور زمان رزومه تمیز و درست و حسابی از رفتارهای اصلاح شدهش ثبت کنه. بدون گام اول نباید از فوری به صلح و آشتی تن داد. اعتماد مثل یک بشقاب چینی میمونه. اگر شکستیش با کمی مراقبت و توجه میتونی قطعه ها رو سرهم کنی، ولی اگر دوباره بشکنیش به تکه های کوچکتری شکسته میشه و خیلی زمان بیشتری میبره که قطعه ها رو دوباره سرهم کرد و اگر دفعات بیشتر و بیشتری اون رو بشکنی در نهایت اونقدر خرد میشه که دیگه نمیشه جمعش کرد. خورد شیشه ها خیلی زیاد میشه و گرد و خاک فراوانی کف زمین رو میریزه. آزادی که توی تعهد هست. فرهنگ مصرفگرا یک کاری رو خوب بلده، اینکه ما رو مجاب کنه بیشتر بخوایم، بیشتر و بیشتر. همه این تبلیغات و بازاریابی ها حامل این پیامه که هرچه بیشتر بهتر. من خودم به شخصه سالها مرید این تفکر بودم. بیشتر پول در بیار، کشورهای بیشتری ببین، تجربه های بیشتری کسب کن، با زنهای بیشتری باش. ولی بیشتر همیشه بهتر نیست. در واقع عکس این قضیه درسته. واقعا اغلب اوقات با کمتر خوشحال ترینم. وقتی فرصت ها و گزینه های بیشتری جلومون باشه رنجی میاد سراغمون که روانشناس ها بهش میگن پارادوکس انتخاب. لب مطلبش اینه که هرچی گزینه‌های بیشتری بهمون بدن میزان رضایت ما از گزینه‌ای که انتخاب میکنیم کمتر میشه، چون از همه گزینه‌های دیگه از کف رفتن مطلعیم. یعنی اگر 2 تا گزینه داشته باشی برای خونه‌ای که میخوای اجاره کنی یکیش رو انتخاب کنی، احتمالاً با راحتی خاصی توش میشینی و اطمینان داری که انتخاب درستی رو کردی، از تصمیمت راضی هست. ولی اگر 28 گزینه داشته باشی و یکی رو انتخاب کنی، پارادوکس انتخاب میگه که احتمالاً سالهای سال به خودت میپیچی، شک میکنی، از خودت انتقاد میکنی، از خودت میپرسی آیا انتخاب درست رو انجام دادی و اینکه آیا در خوشحالترین حالت خودت هستی. و این نگرانی،
این تمایل به اطمینان و کمال موفقیت تو رو ناشاد میکنه. حالا چی کار کنیم؟ خب اگر مثل قبلن‌های من باشید، از انتخاب کردن هر چیزی تفره میرید و همه گزینه‌هات رو تا جایی که میتونی باز نگه میداری، از تعهد دوری میکنی. ولی اگر چه سرمایه گذاری عمیق روی یک شخص، یک مکان، یک شغل یا یک فعالیت ممکنه ما رو از وسعت تجربه هایی که دوست داریم محروم کنه، ولی رفتن دنبال وسعت تجربه ها ما رو از فرصت تجربه کردن پاداشی که در عمق رابطه نهفته است محروم میکنه. تجربه هایی هستن که فقط وقتی میتونی داشته باشی که 5 سال یک جا زندگی کرده باشی، وقتی که بیشتر از 10 دهه با یک نفر باشی، وقتی که بیشتر عمرت رو روی یک مهارت یا صنعت گذاشته باشی. الان که 30 و اندی سال دارم، بالاخره تونستم بفهمم که تعهد به روش‌های خودش گنجینه‌ای غنی از فرصت‌ها و تجربه‌ها برام به ارمغان آورد که هیچ جور دیگه نمیشد به دست آورد، صرف نظر از اینکه کجاها میرفتم و چه کارها میکردم. اگر به دنبال وسعت و فراوانی تجربه ها هستی، هر دفعه جایزه هایی که از ماجراجویی ها، آدم ها یا چیزهای جدید دریافت میکنی کمتر میشه. اگر هیچ وقت از وطن بیرون نرفته باشی، اون بار که به یک کشور دیگه میری ضربه شدیدی به دیدگاهت وارد میشه و الهام بخش تغییراتی بزرگ در وجودت میشه. چون تجربه های محدودی در چنته داری که باهاش مقایسه کنی، ولی وقتی 20 تا کشور رو گشتی، کشور 21 ضربه آروم تری بهت میزنه و چیزهای کمتری بهت اضافه میکنه و به همین ترتیب وقتی 50 کشور رو گشتی، 51مین کشور از اون هم کمتر بهت اضافه میکنه و این رو میشه به دارایی های مادی، پول، سرگرمی ها، شغل ها، دوست ها، پارتنر های رمانتیک، سکشوال هم تعمیم داد که همگی ارزش های خز و سخیفی هستند که آدم واسه خودش انتخاب کنه. مسن‌تر که میشی با تجربه تر میشی. هرچه تجربه جدید با شدت کمتری روی تو تأثیر میذاره. اولین بار که توی مهمونی مشروب خوردم خیلی هیجان انگیز بود. بار 100 باحال بود. بار 500 برام مثل یک آخر هفته معمولی بود و بار 1000 برام حوصله سربر و بی اهمیت بود. اتفاق بزرگی که برای شخص خودم طی چند سال اخیر افتاده، توانایی من در پذیرش تعهد بوده. انتخاب کردن که غیر از بهترین آدم‌ها، تجربه‌ها و ارزش‌های زندگیم بقیه رو پس بزنم. کرکره همه پروژه‌های کسب و کارم رو کشیدم پایین و خودم رو وقفه نوشتن کردم. از وقتی همچین انتخابی کردم، وبسایتم محبوبتر و پربازدیدتر از اونی شده که تصورش رو می‌کردم. مدت هاست که به یک زن متعهد شدم و در کمال شگفتی از هر کدوم از اون روابط یک شبه، دختربازی ها و جفتک پرانی هایی که در گذشته داشتم، حال خوب و پاداش بیشتری به ارمغان آورده. به یک نقطه جغرافیایی متعهد شدم و روی تعداد اندکی دوستهای واقعی، سالم و بهتر از آب روان سرمایه گذاری کردم و چیزی که دستگیرم شد خیلی نامتعارف و عجیبه که آزادی و رهایی خاصی در تعهد هست. دیدم که رد کردن دیگر گزینه‌ها و حواس پرتی‌ها به نفع چیزهایی که خودم انتخاب کردم و تصمیم گرفتم که در درجه اول اهمیت زندگیم قرار داشته باشند، فرصت‌ها و منافع بهتری برای من داشته. تعهد بهت آزادی میده، چون که دیگه حواست پرت چیزهای بی اهمیت و کم ارزش نمیشه.
تعهد بهت آزادی میده چون به توجه و تمرکزت جهت میده و اونها رو به سمت چیزی که در خوشحالی و سلامت تو کارآمدترینه معطوف میکنه. تعهد تصمیم گیری رو راحت تر میکنه و ترس از دست دادن فرصت ها رو حذف میکنه، چون میفهمی چیزی که الان داری به اندازه کافی خوبه، پس چرا همش سر به دست آوردن بیشتر و بیشتر حرص بزنی؟ تعهد شما رو قادر میکنه هدفمند و مصمم روی تعداد کمی هدف مهم تمرکز کنید و پله های موفقیت رو یکی یکی بالا برید. اینجوری پس زنی گزینه های بی ربط و دست رد گذاشتن روی چیزهایی که با مهمترین ارزش هامون همسویی ندارند رو با معیارهایی که انتخاب کردیم همخوانی ندارند. بهمون آزادی میده. دست برداشتن از اینکه مدام دنبال روی وسعت بدون عمق باشیم. حس رهایی بهمون میده. آره خب، وسعت تجربه ها احتمالاً خیلی هم لازم و جذابه، مخصوصاً در دوران جوانی. به هر حال باید بزنی بیرون از این شاخه به اون شاخه بپری و کشف کنی که چه چیزی برات ارزش این رو داره که خودت رو وقفش کنی. ولی جایی که طلا توش دفن شده عمیقه و مجبوری به یک چیزی متعهد بمونی و بزنی به عمق که استخراجش کنی. و این در مورد رابطه، مسیر شغلی، ساختن یک سبک زندگی خفن و در مورد همه چیز صدق میکنه. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.